سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر شما هستم. پوریا هستم و هر هفته داخل چنل ویدیوهایی در رابطه با موضوعات سلامتی، موارد کاربردی بدن و آگاهی های پزشکی خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید و در حالت آل قرار بدید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. اما موضوع ویدیو امروز در رابطه با یک بیماری هست که در تمامی سنین نسبتاً شایع شده و خب شاید خیلی جدی گرفته نمیشه. بیماری فشار خون بالا. در حقیقت خود فشار خون رو امروز به شما خواهم گفت که چی هست و چجوری به وجود میاد و بیماری فشار خون بالا رو هم همه جوره توضیح خواهم داد و راه‌های عملی درمان این بیماری رو هم به شما خواهم گفت. در رابطه با مبحث فشار خون پایین هم یک ویدیو جدا خواهیم داشت که در ادامه این ویدیو هست و توضیحات لازم رو به شما عزیزان خواهم داد. اما فشار خون چیه؟ فشار خون نیروییه که باعث میشه خون در شریان‌ها گردش پیدا بکنه و اکسیژن و مواد مغذی رو به سایر اندام‌های بدن میرسونه. وجود این نیرو در شریان‌های شما بسیار مهمه، چون تغذیه بافت‌ها و اندام‌ها و اکسیژن رسانی از طریق همین مقوله فشار خون در بدن انجام میگیره. پس خود فشار خون برخلاف باور عوام نام یک بیماری نیست و یک مسئله کاملا طبیعی است در بدن و یک مسئله بسیار بسیار حیاتی. از جمله وظایف مهم فشار خون میشه به گردش گلوبول های سفید و آنتیبادی ها جهت ایمنی بخشی و هورمون هایی مثل انسولین برای پایین آوردن قند خون اشاره کرد که در حقیقت این گردش خون و فشار خون باعث میشه که انسولین و آنتیبادی ها به تک تک اندام ها برسن و از وقوع بیماری های مختلف جلوگیری بکنن و بتونن مبارزه بکنن با بیماری ها. همچنین رساندن خون تازه به اندام های بدن باعث از بین رفتن مواد سمی و زائد مثل دی اکسید کربن که با هر بازدم خارج میشه از بدن و همچنین سمومیه که از کلیه ها و کبد دفع میشه توسط فشار خون جمع‌آوری و سپس از بدن تخلیه میشه. اما چه عاملی باعث به وجود اومدن فشار خون در شریان‌های شما میشه؟ 2 تا عامل مختلف هستند که باعث به وجود اومدن فشار خون در شریان‌های شما میشن. عامل اول خود قلبه که با هر ضربان منقبض میشه و بعد در هنگام منبسط شدن با فشار خون رو در حقیقت از خودش بیرون میرونه و باعث به وجود اومدن فشار خون میشه. و عامل دوم وجود الکترولیت های مختلفی مثل نمک هست و سایر یونها که باعث به وجود اومدن فشار خون میشن. پس این 2 عامل در به وجود اومدن فشار خون نقش دارن. خود فشار خون همونجوری که میدونید با 2 تا عدد اندازه گیری میشه. عدد بزرگتر یا فشار سیستولیک، در حقیقت این فشار خون یا این عدد فشار خون مربوط به فشار خون در شریان‌ها هنگام ضربان قلب هستش. اما عدد کوچکتر یا فشار دیاستولیک، این عدد فشار خون در شریان‌ها در حقیقت عدد فشار خون مابین 2 ضربان متوالی یا زمان استراحت قلب است. پس شاخص اول فشار خون در حقیقت شاخص فشار خون با هر ضربان شما هست و شاخص دوم در زمان استراحت قلب اون میزانی که فشار خون داره بر حسب میلیمتر جیوه سنجیده میشه که به ترتیب اعداد
سیستولیک و دیاستولیک بهش میگن. میزان فشار خون طبیعی به جنسیت و سن شما بستگی داره، اما یک بازه کلی و طبیعی برای فشار خون در نظر گرفته شده که 120 روی 80 میلیمتر جیوه است که اگر فشار خون شما از این مقدار کمتر هست و یا خود این مقدار هست در بازه طبیعی قرار داره. میزان فشار خون معمول رو برای هر سن در دیسکریپشن براتون قرار میدم، اگر دوست داشتید حتما مطالعه بکنید. در اینجا اگر بخوام بگم زمان ویدیو خیلی طولانی میشه و مباحث مهمی رو که جلوتر میخوام بگم از دست میره. خب اما بیماری فشار خون بالا که تمرکز اصلی ما در این ویدیو هست، یک بیماری نسبتاً شایع هست در بین افراد که در اون فشار خون به قدری بالاست که میتونه به دیواره رگ‌ها و همچنین قلب آسیب وارد بکنه. افزایش فشار خون زمانی اتفاق میفته که محدوده اون به طور مداوم از 120 تا 129 میلیمتر جیوه سیستولیک و کمتر از 80 میلیمتر جیوه دیاستولیک باشن. یعنی در حقیقت شاخص اول فشار خون بین 120 تا 129 باشه که حالا در اصطلاح عامیانه هم میگن 12 یا 12.9 و عدد دیاستولیک یا عدد کوچک فشار خون هم از 80 میلیمتر جیوه کمتر باشه، باعث به وجود اومدن فشار خون بالا میشه. این نکته حائز اهمیته که ممکنه حتی سالها فشار خون بدون هیچ علامتی در بدن شما در حقیقت به صورت بالا باشه. پس شما باید دائما فشار خون خودتون رو چک بکنید. مخصوصا در سنین بالاتر باید به طور منظم میزان فشار خون اندازه‌گیری بشه حتما. اگر این اتفاق نیفته، چون فشار خون بالا معمولاً علامت خاصی نداره، میتونه باعث به وجود اومدن حملات قلبی ناگهانی و بیماری‌های قلبی بشه. همچنین فشار خون بالا میتونن در حقیقت شریان‌هایی که خون رو به مغز میرسونن رو مسدود بکنن و باعث بشن که اکسیژن به سلول‌های مغز نرسه که این باعث مرگ تعدادی از سلول‌های درون مغز میشه که میتونه باعث به وجود اومدن سکته مغزی بشه که خود سکته مغزی همونطور که استحضار دارید میتونه باعث مشکلات حرکتی، مشکل در تکلم و همچنین در سنین بالاتر میتونه باعث زوال عقل بشه. اما فشار خون بالا به چند مرحله تقسیم میشه که من تک به تک برای شما توضیح خواهم داد. فشار خون بالای مرحله 1، این مرحله زمانی اتفاق میفته که فشار خون شما به طور مداوم بین 130 تا 139 میلیمتر جیوه سیستولیک و یا 80 تا 89 میلیمتر جیوه دیاستولیک باشه. اگر فشار خون شما این ویژگی رو داشته باشه، یعنی بین 13 تا 14 اون شاخص سیستولیکش باشه یا بین 8 تا تقریبا 9 عدد کوچکتر یا شاخص دیاستولیکش باشه، این مرحله از فشار خون به وجود میاد که در این مرحله رژیم غذایی مخصوص به همراه ورزش‌های منظم برای بیمار تجویز میشه و به صورت احتیاطی اگر ادامه پیدا بکنه ممکنه یک سری از داروهای مربوط به فشار خون برای جلوگیری از به وجود اومدن حملات قلبی و مشکلات بعدی تجویز بشه. اما عوامل به وجود اومدن سطح 1 از فشار خون چیا هستن؟ ژنتیک، تغییرات هورمونی، استرس و سبک زندگی ناسالم، تغییرات فیزیکی که به دلیل افزایش سن در بدن رخ میدن و یا زیاد شدن نمک و سایر الکترولیت ها درون بدن
میتونه باعث به وجود اومدن سطح یک از فشار خون بالا در شما بشه. اما فشار خون بالا سطح 2 یا مرحله 2 به چه دلیل به وجود میاد؟ زمانی که فشار خون شما به طور پیوسته در محدوده 14/9 یا همون 140 میلیمتر جیوه سیستولیک بر روی 90 میلیمتر جیوه دیاستولیک باشه، شما وارد در حقیقت سطح 2 از مشکل فشار خون بالا میشید که در این مرحله برای بیمار علاوه بر ورزش منظم و رژیم غذایی مخصوص یک سری از داروهای ترکیبی مربوط به فشار خون تجویز میشه که از حملات قلبی و مشکلات بعدی جلوگیری بشود. اما دلایل به وجود اومدن سطح 2 از فشار خون بالا چی است؟ بیماری های کلیه نقش اصلی رو دارن در به وجود اومدن سطح 2 از فشار خون بالا. همچنین نقص های مادرزادی در رگ‌های خونی، آپنه خواب که همون قطع شدن تنفس به صورت در حقیقت موقت در خوابه. عده‌ای هستن که در خواب شاید خودشون هم متوجه نباشن، زمانی که میخوابن تنفسشون به صورت دوره‌ای قطع میشه، یعنی نفس نمیکشن بعد دوباره شروع میکنن به نفس کشیدن. آپنه خواب میتونه یکی از عواملی باشه که سطح 2 فشار خون بالا رو در شما به وجود میاره. برخی از تومورهای غدد درونریز میتونن باعثش بشن. تومورهای غده فوق کلیوی میتونن باعث به وجود اومدن این سطح از فشار خون بشن. سندروم کوشینگ که مربوط باز به بیماری‌های کلیه و افزایش کورتیزول هست، یکی دیگر از این عوامل هست. هایپرپلازی مادرزادی آدرنال، مشکلات تیروئیدی، بارداری، مصرف برخی از داروهای ضد بارداری، مصرف داروهای سرماخوردگی، ضد احتقانها، مسکنها و بعضی از داروهای تجویزی میتونه باعث به وجود اومدن سطح 2 از فشار خون بالا بشه. و همچنین استفاده از مواد مخدر، علل خصوص کوکائین و آمفتامین. اما سطح 3 از فشار خون بالا دیگه سطح فشار خون بالای بحرانی هست. در چه صورتی به وجود میاد؟ زمانی که شما فشار خون خودتون رو اندازه گرفتید و با عدد 18/12 یا 180 میلیمتر جیوه سیستولیک بر روی 12 میلیمتر جیوه دیاستولیک مواجه شدید، در ابتدا فشار خونتون رو که اندازه گرفتید 5 دقیقه صبر کنید، آرامش خودتون رو به دست بیارید، نفس عمیق بکشید، استرس رو از خودتون دور کنید و یک بار دیگه این فشار خونتون رو اندازه بگیرید. اگر دوباره با این عدد مواجه شدید، باید بگم که متاسفانه وارد سطح بحرانی فشار خون بالا شدید. خب اگر چنین شرایطی برای ما به وجود اومد چه کار بکنیم؟ اول بگم که چه عواملی ممکنه در شما به وجود بیاد. وقتی چنین فشار خونی در شما به وجود میاد، ممکنه احساس درد در قفسه سینه، تنگی نفس، کمردرد، بی‌حسی و ضعف و همچنین تغییر در بینایی یا تغییر در تکلم رو شاهد باشیم در بیمار. اگر چنین شرایطی برای شما به وجود اومد و تنها هم بودید، حتما فوراً با اورژانس تماس بگیرید و برای احتیاط بیشتر درهای خونه رو هم باز بذارید. خب اما عوامل مؤثری که باعث به وجود اومدن فشار خون بالا میشن چیان؟ اولین و مهمترینش سنه. در سنین بالای 60 سال به دلیل سفت شدن جداره شریان ها که به علت تجمع پلاک خون در امتداد پوشش داخلی رگ رخ میده. علت دیگرش اضافه وزن یا چاقی، مصرف بیش از حد مواد مخدر علل خصوص تنباکو، مصرف الکل، جنسیت مرد چون مردان بیشتر از زنان مبتلا به فشار خون بالا میشن، غذاهای پرچرب و پرنمک و کم پتاسیم یکی دیگر از عوامل به وجود اومدن فشار خون بالا هست. اضطراب و استرس و همچنین ارث‌های خانوادگی، یعنی اگر شما به صورت خانوادگی دارای
فشار خون بالا هستید ممکنه که شما هم به این عارضه مبتلا بشید و به صورت ارثی هم منتقل میشه به افراد. و اما بریم سراغ علائم فشار خون بالا. خب فشار خون بالا همونجوری که در ویدیو هم بهش اشاره کردم دارای علامت محسوس و خاصی نیست و کمتر از خودش علامت نشون میده، تا جایی که بهش لقب قاتل خاموش رو هم دادند. اما اگر علائمی به وجود بیاره معمولاً شامل اینها میشه: علائمی مثل سردرد، سرگیجه، تنگی نفس، تاری دید، احساس نبض در گردن یا سر و حالت تهوع میتونه در حقیقت علامت‌های فشار خون بالا باشه که اگر به یکی از این علامت‌ها دچار هستید حتما فشار خون خودتون رو چک بکنید. اما عوارض فشار خون بالا چی هست؟ اولین و شایع‌ترین عارضه‌اش حملات قلبی و سکته قلبی هستش. سکته مغزی همونجوری که بهش اشاره کردم، آنوریسم مغزی که میتونه در موارد حاد باعث مرگ بشه، آسیب‌های کلیوی و آسیب به شبکیه چشم. شریان‌های چشم خیلی حساس هستن، مخصوصا در ناحیه شبکیه. وقتی به علت فشار خون بالا دچار پارگی بشن میتونن باعث به وجود اومدن نابینایی در فرد بشن. اما دیگر عارضه‌ای که فشار خون بالا به وجود میاره سندرم متابولیک هست که من در ویدیویی که در رابطه با کبد چرب بود توضیح دادم که سندرم متابولیک چی هست. اگر اون ویدیو رو ندیدید در قسمت کارت ها حتما براتون قرار میدم، حتما مشاهده بکنید اون ویدیو رو. و همچنین اختلالات حافظه و زوال عقل از دیگر عارضه هایی هست که به واسطه فشار خون بالا میتونه در فرد به وجود بیاد. اما درمان فشار خون بالا به چه صورت هست؟ همونجوری که توی هر بیماری که ما توضیح بدیم خدمت شما، اولین چیزی که برای درمان تمام پزشکان هم به شما خواهند گفت تغییر سبک زندگی و لایف استایلتون هست. حالا برای فشار خون به چه صورت باید ما لایف استایل خودمون رو تغییر بدیم؟ ترک سیگار، داشتن رژیم غذایی کم سدیم یا همون کم نمک و کم چرب و همراه با پتاسیم بالا، نداشتن استرس و اضطراب. قبلا هم به این اشاره کرده بودم، استرس و اضطراب هورمون کورتیزول رو در بدن شما افزایش میدن. هورمون کورتیزول باعث خیلی چیزها میشه در بدن، اما خب یکی از عارضه های مهم هورمون کورتیزول همین فشار خون بالا هست. کاهش وزن، ترک الکل، غذاهای غنی از پتاسیم، منیزیم و کلسیم مثل شیر و موز، چک کردن مرتب فشار خون و کاهش مصرف کافئین. اینها راه‌های عملی هست که شما میتونید به کار ببرید در رابطه با فشار خون بالا تا جلوگیری بکنید از ابتلا به این بیماری. اما مواد غذایی که برای جلوگیری و حتی درمان فشار خون بالا مفید و مؤثر هستند چیا هستند؟ مرکبات به دلیل داشتن ویتامین C بسیار در درمان و حتی جلوگیری از فشار خون بالا مفید هستند. سالمون ها و سایر ماهی هایی که اسید چرب بالایی دارند به دلیل وجود امگا 3 و یا اگر در حقیقت امگا 3 مصرف میکنید به صورت مکمل، پیشنهاد من استفاده از امگا 3 هایی هستن که شاخص EPA بالاتری دارن به دلیل اینکه باعث افزایش LDL در خون شما نمیشن و HDL رو هم کاهش نمیدن. اما خب امگا 3 های عادی ممکنه باعث بالا بردن LDL یا همون کلسترول بد در خون شما و همچنین کاهش HDL یا کلسترول خوب در خون شما بشن. دانه کدو تنبل دیگر ماده غذاییه که میتونه در درمان و جلوگیری از فشار خون بالا به شما کمک بکنه. حالا چرا؟ به دلیل داشتن منیزیم، پتاسیم و آرژنین که
یک اسید آمینه است آرژینین که برای تولید اکسید نیتریک، برای در حقیقت حفظ عروق خونی و کاهش فشار خون بسیار مفیده. و همچنین توت به این دلیل که غنی از آنتی اکسیدان ها و آنتوسیانین ها بسیار میتونه به شما کمک بکنه برای جلوگیری از فشار خون بالا. در آخر اگر از این ویدیو خوشتون اومد یا برای شما مفید بود، خوشحال میشم که ویدیو رو لایک بکنید و با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. مراقب سلامتی خودتون باشید از هر جهت. امیدوارم هر جا هستید پیروز و سربلند باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.